درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. خوش اومدید به چنل راز، جایی که هر بار با هم یک نیت قشنگ میکنیم و میریم سراغ حافظی که مثل یک دوست قدیمی همیشه یه حرف برای گفتن داره. اینجا نه قرار پیشگویی کنیم نه جادو، فقط میخوایم از شعرهای ناب حافظ یه حال خوب بگیریم. پس آروم بشین، یه نفس عمیق بکش تا ببینیم غزل امروز چه پیامی برامون داره. خب اگر آماده ای ببینیم غزل 478 از لسان و غیب حافظ شیرازی امروز چجوری میخواد ما رو راهنمایی کنه. نوش کن جام شراب یک منی، تا بدان بیخ غم از دل برکنی. دل گشاده دار چون جام شراب، سر گرفته چند چون خم دنی. چون ز جام بی خودی رطلی کشی، کم زنی از خویشتن لاف منی. سنگ سان شو در قدم نی همچو آب، جمله رنگامیزی و تردامنی. دل به می در بند تا مردانه وار، گردن سالوس و تقوا بشکنی. خیز و جهدی کن چو حافظ تا مگر، خویشتن در پای معشوق افکنی. بریم سراغ تاریخچه این غزل 478 حافظ یه جورایی داره به زاهد ریاکار و اون صوفی ظاهربین داره طعنه میزنه و در کنارش یه سری نصیحت هم به رفقاش میکنه. حافظ میگه یه جام شراب درست حسابی بخور تا باهاش غم و غصه‌هاتو ریشه کن کنی. بریم توی بیت دومش، بیت اولشو که با هم دیگه راجبش گفتیم. توی بیت اول داره میگه که یه حال خوب و حسابی به خودت بده دیگه رفیق من. دل گشاده دار چون جام شراب، سر گرفته چند چون خم دنی. میگه دلتو باز کن، راحت باش، مثل جام شراب آماده گوارا شدن باش. انقدر توی لاک خودت نباش، مثل اون خم که همیشه سربسته میمونه. زندگی نزار برات تاریک و تار باشه. جریان زندگی کوتاه‌تر از اینه که من و تو بخوایم تو خواب غفلت باشیم. چون ز جام بی خودی رطلی کشی، کم زنی از خویشتن لاف منی. وقتی یک لحظه حال ناب واقعی رو تجربه کنی، چه با عشق، چه با رفاقت، چه با خوشی، دیگه اونقدر نیاز نداری که ماسک بزنی، اونقدر دیگه نیاز نیست که برای دیگران زندگی کنی. چقدر توی زندگی من و تو وقت گذاشتیم که بشیم اون آدمی که دیگران از ما خواسته، جامعه از ما خواسته، خانواده از ما خواسته. چقدر طول کشیده که خودمون بخوایم راه خودمون رو پیدا کنیم. و توی این بیته که داره میگه که چقدر شیرینه اون هدفی که تو مسیرشو پیدا کرده باشی. شاید از خود هدف شیرین‌تر اون مسیر رسیدنش باشه. سنگ سان شو در قدم نی همچو آب، جمله رنگامیزی و تردامنی. میگه وقتی پای عشق یا یک هدف مهم وسطه، مثل سنگ محکم باش، نه مثل آب که هر جا بریزنش شکل عوض میکنه. سنگ سان شو در قدم نی همچو آب. میگه این بازی زندگی طوریه که من و تو بعضی موقع سراب میبینیم، بعضی موقع تو حاشیه میریم، هدف اصلی یادمون میره، گم میکنیم که اصلا داشتیم چی کار میکردیم. میگه مرد میدون کسیه که یادش نره داره چی کار میکنه. ممکنه از مدار خارج بشیم ولی حواسمون باشه که با هر تلنگری مسیرمون عوض نشه. زندگی بالا و پایین داره، زندگی کمی و کاستی داره. خیلی از مواقع ذهن من و تو توی گذشته گیر میکنه. رنجش های گذشته مانع از این میشه که بخوایم تمرکز کنیم روی لحظه حال. و خیلی از مواقع باز ترس آینده مانع از این میشه که توی حال زندگی کنیم. و هدف چیه؟ هدف اینه که امروز بدونیم تو چه مسیری میخوایم قدم برداریم و همونو بخوایم
پیش بگیریم. پس هوشیار و آگاه واقعی از نظر حافظ تو این بیت کسیه که بتونه توی لحظه حال زندگی کنه و بپذیره همه شرایط خودشو. دل به می در بند تا مردانه وار، گردن سالوس و تقوا بشکن. پیام پرواضح تو این غزل داره میگه که برای خودت یک چارچوب بساز، برای خودت یک معرفت، یک سبک زندگی، یک لایف استایلی درست کن که اگر اون اتفاق بیفته یک راحتی و صداقتی میاد سراغت وقتی که برای خودت با ارزش‌هایی که ساختی یک چارچوب داشته باشی. اون موقع است که دیگه بدون نقاب میتونی زندگی کنی. خیز و جهدی کن چون حافظ تا مگر، خیشتن در پای معشوق افکن. میگه پاشو یه کاری کن، یه قدمی بردار و فقط حرف نباشه. شاید تونستی خودتو برسونی به اون کسی که دوستش داری و به اون نسخه بهتر از خودت تبدیل بشی. یعنی عشق عمل میخواد، مردونه برو جلو. شاید دلت رسید به اون چیزی که هدفته. پیام کلی این فال اینه که انگار این مدت زیادی تو خودت بودی، زیادی همه چیزو جدی گرفتی. حافظ میگه لازم نیست انقدر خودتو کنترل کنی و همش با ذهن درگیرت بخوای زندگی کنی، همش بخوای یک اشتغال فکری داشته باشی. نمیخواد بگه که تو بدی، نمیخواد بگه که مشکل داری، میگه ولی این مسیری که داری میری داداش داری اشتباه میزنی. داداش داری اشتباه میزنی یعنی چی؟ یعنی این که میتونی سبکتر، راحتتر، شادتر و آسونتر زندگی کنی. یه کمی به خودت آزادی بده، یه کمی رهاشو، انقدر فکر نکن. با خودت بگو آخرش که چی، اصلا تو بدترین حالت چی میخواد بشه. مثل وقتی که یک لحظه از همه چی فاصله میگیری و یک نفس درست و حسابی میکشی. منظور حافظ از شراب اون حالت سکونه، اون حالتی که روی آب خودتو رها میکنی. میگه تو آدم قوی هستی، ولی این قوی بودن وقتی ارزش داره که خودتو خسته نکرده باشی. موقعی ارزش داره که از اون قوی بودنه با آرامش لذت ببری، نه اینکه تو قوی باشی بخوای همه چی رو شکست بدی و وارد جنگ هایی بشی که اصلا سر و ته نداره. دیدی طرفو مثلا چنان زندگی میکنه که انگار فکر میکنی که الان تو چه مسابقه ایه. این کاملا فرق داره با این که من و تو بخوایم توی حالت سکون باشیم و فعالیت نکنیم و دست روی دست بذاریم و پا روی پا بندازیم و بخوایم زندگی رو رها کنیم. میخواد بگه که راحت باش، خیلی سخت نگیر. حافظ یه جاهایی هم میگه توی مسیر عشق یا هر هدف مهمی که داری باید محکم باشی، نه از اون مدل خشکی که هیچ چی روش اثر نداره، نه از اون استواری و شرایطی که میخوای همه چی رو رها کنی. میگه تعادل رو باید این وسط رعایت کنی. از آدم ریاکار سعی کن دور باشی. و در آخر شعرم حافظ یه تلنگر جدی میزنه به من و تو. میگه پاشو یه تکونی به خودت بده، یه قدم واقعی بردار. بسه انقدر توی توهم و رویا زندگی کردی. اگر کسی رو دوست داری، اگر یه کاری توی دلت مونده، اگر یه مسیری توی ذهنت هست، منتظر بهتر شدن اوضاع نباش. زندگی توی حرکت کردن بهتر از صبرهای بی‌دلیل شکل میگیره. یعنی عشق، موفقیت و آرامش هیچ کدوم با دست به سینه نشستن نمیاد، باید بری به سمتش. و این بود پیام امروزمون. امیدوارم که یکم دلت آروم گرفته باشه و یه نفس راحت کشیده باشی. یادت باشه زندگی کوتاهه. این همه شرایط زندگی رو خیلی بعضی موقع جدی نگیر. دلتو سبک نگه دار و یکم هم به خودت حال بده. یعنی بگرد دنبال چیزی که واقعا حال دلتو خوب میکنه. خیلیا معتقدم که توی زندگی
دنیویشون به یک کمالی رسیدن، به یک درکی رسیدن، به یک فهمی رسیدن که مثال زدنی هن. خیلی ها رو اصلا ما خبر نداریم. بعضی موقع دیدیم مثلا توی دوستا، آشنایان، فک و فامیل، بستگان، یک کسی هستش روحانیه. روحانی منظورم این نیستش که مذهبی ها، یک حالت روحانی داره، عرفانی داره، انگار از بقیه یه پله بیشتر به اون منبع اصلی وصله. همه سراغ داریم توی زندگی خودمون. من معتقدم که کسی که هنرمنده، کسی که وقت گذاشته این شعر رو گفته، کسی که وقت گذاشته اون نقاشی رو کشیده، یه کمی معنی و نگرشش نسبت به زندگی با بقیه فرق داشته. چقدر جالب که تمام پیام غزل امروز حافظ، این غزل 478 حافظ رو بخوام اینجوری برات بگم از زبون سپهری، بعدش هم از حضورت مرخص میشم. سپهری میگه زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.